خیلی ها حتما این رمان میکلانجلو خوندن از رمان رولان. رمان رولان تو یه نقطه‌ای یه جمله‌ای رو مطرح میکنه، میگه که هنرمندا موقعی که مقابل شخص میشینن و میخوان اون رو تصویر کنن، غافلن از این که دارن خودشون رو برملا میکنن. این یه واقعیته. شاید بشه گفتش که حتی تو بطری که داری میکشی، من تو توی اونه، حضور خود تو توی اونه. بهانه هایی است که اون امکان به تو میده. تو آثار ادبی هم شما هی دائم وقتی دارید میخونید، اگر نویسندش رو بشناسید، اگر شاعرش رو بفهمید، میبینید که یه جورایی با اون هی داره اون تصویره میاد سراغتون، اون خصلت، اون دانش، اون رفتاره داره خودش رو تحمیل میکنه. تو نقاشی خیلی این بیشتره. تو مجسمه سازی باز هم بیشتره، چون مجسمه سازی زمان پروسه شکل گیریش طولانیه. تو تمام حواستو به وسیله دانش فنی داری بهش منتقل میکنی، نمیتونی ازش اجتناب بکنی، با اینکه فکر میکنی داری از خودت میگذری، داری مشاهده میکنی، از مشاهداتت داری استفاده میکنی، ولی واقعیتش اینه که خیلی تقریبا میشه گفتش که بیشتره اونچه که تا انجام میدی ویژگی ها و دریافت های توی که به اون کار منتقل میشه. ببین، تخیل، دنیای خیال و دنیای واقعی و اینکه نسبتش با همدیگه به چه صورته یک امر کلیه. اینو شاید کسایی که از بیرون دارن نگاه میکنن میتونن بهش برسن، چون خود هنرمند یا نقاش فکر میکنه داره از اون چه که میبینه رو، قصدش این نیستش که اونو داغونش بکنه، اون نوع دیدنه میشه تخیلش. منتها اینجوری میبینه، یعنی اگر یه لیوان یه دفعه استحاله میشه، قصدش این نیست که اینو استحاله کنه، استحاله شده میبینه، یعنی فکر میکنه که واقعیت اینه. منتها این جنبه درونی که وجود داره، این دژنره شدن به اصطلاح روحیش، زیبایی شناسیش، فیزیکیش، به این نقطه میرسه که وقتی بتونه به یک ذره نزدیک بشه یا بتونه انقدر دور بشه که اون کلیت رو ببینه. منتها وقتی که تو داری کلیت رو میبینی از فاصله دورتر، خیلی چیزا بستگی به نمره چشمت داره که چقدر بتونی فوکوس کنی روش، توجه میکنی و بهش نزدیک بشی و تأمل و حوصله انجام اونو داشته باشی، و یا اینکه اونقدر بهش نزدیک بشی که نتونی ببینیش. این اون نکته ظریفیه که به نظر من بین تخیل و واقعیت وجوده. جایگاه تخیل و واقعی تو و نسبتش برمیگرده به دریافت‌ها، اعتقادات تو و اینو از بیرون دیگران میتونن قضاوت کنن. خود هنرمند در مورد خودش نمیتونه قضاوت بکنه، فکر میکنه که داره واقعی ترین چیزها و پربحث ترین مسائل رو داره مطرح میکنه. یه فیلمی فلینی درست کرده بود، من موقعی که به نام 8 و نیم، اگر اشتباه نکنم اسم فیلم بود 8 و نیم. فلینی داره یه فیلمی درست میکنه، مراجعه میکنه به تخیلش، تو واقعیت داره زندگی میکنه و سر تا سر این فیلم ارتباط این دوتا ذهنیت با هم داره، یکی واقعی یا روزمرگیه، یکی اون بخش ذهنی اونه، و در نهایت فیلمی که محصول میشه مشترک بین این دوتا، یعنی هم توش تخیل هم توش واقعیت، منتها نوع درگیری اونه. میدونی
یعنی من اینا رو نمیتونم از هم تفکیک کنم. من نمیتونم بگم که هنرمند وقتی میره تو آتلیهش میشه یه شخصیت دیگه. نه، موقعی که داره با آقای صاحبخونه هم صحبت میکنه به درد میاد، اون درده همون دردیه که تو داری قبلش هم به یک شیوه دیگه تجربهش کرده و داره انعکاسش میده. خیلی چیز عجیب و غریبی نیست. یعنی انقدر این دوتا اگر غیر از این باشه تصنعیه. میدونی، یعنی شما نمیتونی بگی که من از ساعت 8:30 به بعد وقتی میرم تو آتلیه‌ام میشینم یک موجودی هستم خلاق و عاری از تمام دغدغه‌های بیرونی و میتونم نفوذ کنم به تخیلی که به اصطلاح ازش حراست کردم در طول سالها و در یک بسته نگریش داشتم، حالا در این بسته رو نه، اصلا اینطوری نیست. من فکر می‌کنم که خیلی نزدیکن، خیلی با هم دیگه چفتن. یعنی همون جور که شکل و محتوا رو نمیشه از هم جدا کرد توی نقاشی، لااقل اون چیزی که من میدونم، توی نوع برخوردش واقعیت و تخیل هم نمیشه. ببینید، تخیل دریافت‌های موجز شماست از بیرون که شما اینو میتونید تبدیل به یک آکادمی کنید، به یک سنجش بکنید، مجراش کنید، فیلتر به تبدیل به یک فیلتری بکنید که اینا رو برداره، اضافاتش رو بریزه دور، اون بخشش رو باهاش کارگردانی بکنه ناخودآگاه و در حقیقت تبدیل به تصویرش بکنه. یعنی من وقتی که اسطوره هامو کار میکردم، تخیل من در ارتباط با اسطوره ها فقدان اسطوره ها بود که منو یعنی احساس میکردم که من هنوز به قهرمان های ذهنیم احتیاج دارم، به پتانسیل ها و خصلت ها و به اصطلاح خصوصیت هایی رو که یک شرایط میتونه به وجود بیاره احتیاج دارم و اینا در یک نواختی و ممتد غرق شدن و گم شدن. نه عشق معنا داشت، نه گذشته. اینقدر این حرفای تکراری من 2500 ساله بودم، من نمیدونم فلان توان رو داشتم، اینقدر اینا یک نواخت و عاری از محتوا بود که تو اتفاقا باز به اعتراض با اون میگفتی نه، هر زمانی خصلت‌ها و خصوصیت‌هایی داره که این خصلت‌ها و خصوصیت‌ها در شبح یا در شکل اسطوره‌ای میتونه تعریف داشته باشه. بنابراین نجابت یکی از اون چیزهایی است که تو میتونی، دروغ نگفتن و راستی یکی از اون، اینا اسطورن که گم شدن دیگه، فقدانشون. یعنی تو درگیری اجتماعی داشتی اینا رو کشفشون میکردی. حالا اینکه میاد و یک مجرای جدیدی پیدا میکنه، نمیتونه جدای از اون باشه. تو داری در دورانی زندگی میکنی که مسائل سیاسی شکل دیگری دارن، یه جاهایی ملهم از دنیای غرب هستن، مدرنیزه هستن. مسائل سیاسی انعکاس و بازتاب خودش رو توی اقتصاد داره، اقتصاد باز دوباره بازتابش رو توی شرایط اجتماعی تحمیل میکنه. تو نمیتونی مبرا از این باشی، باید دائم تحلیل کنی. این تحلیل گاهی اوقات با مراجعه به مکتوبات و مستندات، گاهی اوقات به مشاهده تو و درک تو ربط داره. اگر دوره‌ای که جنوب رو داشتم کار میکردم، من میرفتم توی جنوب، با مردم ارتباط داشتم، بوی ماهی توی بازار ماهی فروشا منو اذیت هم میکرد در شروعش. بعد یواش یواش آشنا شدم، بعد دیدم که آقا دریا کنارته، تو دائم داری با این دریا به عنوان رزاقت مراوده داری. می‌بینی این پیوند بین واقعیت و تخیل در تو به اینجا میرسه. برقه‌ای که زنا به چشمشون میزنن درست برگرفته از پشت یه دونه لنج و جهازه. یعنی انقدر این دوتا با هم دیگه در ارتباطن که نمیتونن، تو اگه منشأ واقعیت رو نتونی درک بکنی نمیتونی به تخیل برسی. و تخیل میگم اون صافی است که اضافاتش رو دور میریزه. حالا دیگران میان اینو تحلیلش میکنن، گاهی اوقات میگن موفقه، گاهی اوقات میگن تطابق داره با زمان، گاهی اوقات میگن تطابق نداره. اون دیگه مقوله حضور تو در اون زمانه و درک و برداشته.